شرک فعلی در واقع تعظیم عملی و تعظیم قلبی که از خصائص الله جل جلاله است به غیر الله انجام داده شود و این دو قسم تقریبا دو قسم به صورت منفی آمدگی است که مثلا حلال خدا را حرام ساختن و حرام خدا را حلال ساختن از جانب بنده خدا و خلق خدا. این نوع شرک فعلی است. یا نظر را برای غیر الله، نظر که عبادت است، او را برای غیر الله، قربت برای غیر الله باشه و نزدیکت برای غیر الله باشه انجام دادن، این هم شرک فعلی است. اگر یک حلال را خداوند به یک مدت موقت حرام میگردانه، این حرام الله است، اطاعت از او توحید فعلی و توحید است انجام دادنش. مثلا در سوم هم مثال داره و چهارمش این است که نظری که برای الله جل جلاله انجام میدی، حلال را که خداوند حرام میکنه اطاعت میکنی، این ضدی از او است که حلال حرام شوه و حرام حلال شوه توسط یک بنده خدا. اطاعت از او شرک فعلی است. و در اینجا اگر حرام را خداوند حلال بگردانه، اطاعت از او عین توحید است. و همچنان نظر برای خداوند عبادت است، نظر برای غیر خداوند شرک است. مثلا یک آدم رکوع را به غیر الله یا سجده به غیر الله یا مثلا دعا در قبر التجا و التماس از غیر الله یا بوسه کردن و لمس کردن به اشیای قبر که گویا که اینا برای ما شفا بخش است و یا نجات بخش است و یا حاجت روا است یا مبارک است یا دفع کننده ضرر است و یا رساننده خیر است. همون قسم الله جل جلاله در شرک اعتقادی مسائل دقیقی را بیان کرد که بیان کردیم و همچنان در شرک فعلی هم یا شرک عملی و همچنان بیان میکنند. در شرک انما حرم علیکم المیتة و الدم و لحم الخنزیر و ما اهل به لغیر الله. یک نوع حرام همی است که خداوند حرام ساخته خود مرده و لاشه. دوم حرام ساخته خون مذبوحه را. سوم حرام ساخته گوشت خنزیره. چهارم آنچه که به قربت برای نزدیکت به غیر الله از بین ذبح می شود، این هم از محرمات است، از شرک عملی و فعلی است. و چیزی را که انسان نیتشی باشه که قربت به غیر الله باشه، ولو که در وقت ذبحش اسم الله را به زبان جاری هم بسازه، و از امو جنس حرام است و این عمل شرکی است و خود او مذبوح هم حرام است و خود از انسان هم مرتکب شرک اکبر شده. صورت دومی از این اولش به مثال بیان میکنیم، بعد میشه. حلال را که خداوند حرام بگردانه، مثلا در ایام حج است، مناسک حج است، وقتی به حج اقدام کرد بعض حلال هایی است که خداوند موقتا حرام بگرد. این تحریم الهی است. عمل کردن به تحریم الهی عین عبادت است و عین مقتضای توحید الوهیت و توحید ربوبیت است. وقتی به مقتضای دستور خداوند و منهیات خداوند اجتناب کردی، عین عمل به توحید است و مقتضای توحید عمل کردن است. اما در این حالت موقتا حلال را خداوند حرام ساخت. اگر شکار باشه و بعض اعمال دیگی که در مناسک حج است، این به مو زمان منتهی میشه که از مراسم و فرضی حج که بیرون میشه، دوباره مو حلال خدا حلال است و او حرامی که حرام ساخته بود حرام است.
مثلا احل لکم بهیمة الانعام الا ما یتلی علیکم، بعد از این دیگر حلال می شود بهیمة الانعام، مواشی، چارپایان و دیگر چیزهایی که برای شما تلاوت شده و شکار کردن در این ایام مثلا از محرمات است، نباید کسی شکار کنه و همچنان ذبح چیزی را در ایام احرام تا به مرحله نوبتش نرسد درست نیست. عمل کردن به این دستورات و به این محرمات الهی و تحریمات الهی عین مقتضای توحید است، عمل به توحید است. دوم، تحریمی که از جانب غیر الله یا تحریم عبادی است، بنده های خدا حرام میگردانند. این حرام همو حرامی است که شرک فعلی پنداشته میشه. علمای بنی اسرائیل همی کار میکردن، مردم اطاعت میکرد، یعنی علمای یهود و علمای نصارا، علمای اهل کتاب، یعنی اونهایی که سکانداران مثلا دین و دیانتشان بودن، این کار میکردن. اگر قربتاً الله یک کسی میاد این کار میکنه یا مثلا از خوف دشمن میاد حرام خدا را حلال میپنداره، یک چیز از نظر دین حرام است و ای از روی قربت به غیر الله و ترس از غیر الله ای را حلال میگردانه و یا حلال است حرام میگردانه. اما اگر به مطلق حلال خدا را بیاید کل یعنی حلال خدا را حرام بگردانه، باز او انکار مثلا دین است و انکار دستور خداست، او را باز کفر جحود میگن، او را از نوع شرک حساب نمیکنن. امر سوم نظر برای الله است. یک آدم نظر برای الله میکنه و این نظر خودش توحید عملی است، عمل به او توحید عملی است، چون مقتضای توحید امی است که چیزی را که برای خداوند تعهد میبندی، میثاق میبندی، باید به او عمل بکنی. این هم در قرآن کریم در سوره آل عمران آیه 35 از همسر عمران حکایت میکنه و وقتی گفت از قالت امرأة عمران ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی. نظر کردن به خداوند نوع از عبادت است. این نظر میتونه در قول باشه، این نظر میتونه زبانی باشه، در قول و سخن باشه و این نظر از امور تعهدیش و یا عملیش باشه. موارد زیادی از این قرآن کریم در 4-5 سوره دیگه هم از این نوع نظرها هست که انسان دستور خداوند به می است که باید این نظرهایتان ادا بکنین، وفا به نظرهایتان داشته باشید. یا انی نذرت للرحمن صوما میگه و یا میگه قرآن کریم ولی کل امت جعلنا منسکا لیذکروا اسم الله علی ما رزقهم من بهیمة الانعام. یاد سوره حج می فرماید و یذکروا اسم الله فی ایام معلومات و یذکروا اسم الله فی ایام معلومات علی ما رزقهم من بهیمة الانعام. در روزهای معلوم بر ذبح آنچه را که برایتان روزی دادم، خداوند جل جلاله میگه از چارپایان نام الله جل جلاله را بگیرین در وقت ذبحتان. همچنان در سوره حج دستور میده ولیوفوا نذورهم ولیطوفوا بالبیت العتیق. و نذرها باید چه شود؟ خود نذرهایی را که انجام دادن میگه به او باید وفا بکنن، به جا انجام بدن. این آیات همه مواردی است، تقریبا 8-9 مورد در قرآن کریم آمده. نذری را که انسان به خداوند میکنه باید این نذرهای خدا وفا بکنه، انجام بده. نظر به شکل قولیش باشه و یا به شکل عملیش باشه، در هر حالتش نظری را که به خداوند بسته میکنه این نظر خدا باید ادا بکنه.
این نوعش عبادت شد و این نوعش وفایش لازم شد.